سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به جلسه سیوم از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش که یه جلسه خیلی مهمی داریم. قبلش حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و کامنت بذارید و اینکه لایک بکنید ویدیو رو، چون این بزرگترین حمایت شما از منه. برو بریم. خب بچه ها، این جلسه قرار در مورد توپوگرافی صحبت بکنیم و ببینیم چجوری میشه توی آنریل انجین توپوگرافی رو در واقع درست کرد. توی جلسه قبل ابزارهایی که باهاش توپوگرافی میسازن کامل بهتون توضیح دادم و حتما اگه ندیدید حتما اون آموزش رو ببینید و بعد بیاید این آموزش. حالا خیلی بچه ها سوال پرسیده بودن که خب اگه ما بخوایم مثلا بیایم همچین لوکیشنایی مثلا تهران، بیایم مثلا اینجا ما این کوه ها رو مثلا میخوایم، نمیتونیم مثلا بیایم اینا رو ما دونه دونه مدل سازی بکنیم، در واقع خودمون اینجوری با اون ابزار اینجوری بکشیم بالا، نمیدونم ارتفاعشو در بیاریم، این چیزایی که حالا اینجا هستشو در بیاریم و خب خیلی سخته دیگه. الان شما بیاید همینو الان بیاید داخل آنریل بکشید، اصلا نمیشه، خیلی سخته، فکر کنم سالها ازتون وقت ببره. خب مثلا یه همچین لوکیشن به این بزرگیو. حالا یه روشی هستش که من بهتون میگم و سعی کنید از همین روش استفاده کنید. روش‌های خیلی مختلفی وجود داره ولی خب این روشی که من میگم یکی از بهترین روش‌هاست و خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. من حالا لوکیشنی که انتخاب کردم بچه‌ها تهران، حالا ایران کلا، چون که بچه‌ها این موقع نگن که آقا مثلا ایران سه بعدی نداره توپوگرافیش، یا مثلا نگن که مثلا چرا خارج رو اومدی سه بعدی کردی، حداقل ایران رو مثلا چیز میشد که مثلا ما هم بتونیم. برای همین من حالا تصمیم گرفتم که یکی از حالا لوکیشن هایی که حالا دماوند هستش داخل ایران اونو در واقع سه بعدیش انجام بدیم و دقیقا همینو میخوایم بیاریم داخل آنریل، دقیقا همینو و اطرافش مثلا یه همچین لوکیشنی اینجا رو بیاریم که دقیقا بتونیم مدلش رو داشته باشیم تو آنریل. که حالا به چه دردی میخوره؟ مثلا ساختمونایی که حالا اینجا ساخته میشه، نمیدونم ویلاهایی که هستش، خب 100% توی همه ویلاها توی سطح صاف نیستن که، همشون توی توپوگرافی هم و برای همین بهتون میگم که کلا باید چی کار انجام بدید. بچه‌ها واسه مدل سازی این لوکیشن، خب یا هر لوکیشنی که شما بگید، هر جا، کل این کره خاکی، هر جایی که بخواید، هر جایی که اینجوری توپوگرافی داشته باشه و یا حتی توی شهرها هر جایی که هسته شما میتونید توپوگرافیشو داشته باشید. حالا یه وبسایتی هست به نام اوپن توپوگرافی، اینو حتما سرچ بکنید، اینو حتما بیارید. این اوپن توپوگرافی میاد برای ما چیکار میکنه؟ روی این گزینش بچه‌ها کلیک کنید اینجا که مستقیم وارد نقشه بشه، دیگه وقتتون گرفته نشه. حالا گزینه اولشو نزنید چون هی بعد پیدا بکنید این صفحه رو، اونو مستقیم بزنید که همینجا بیاد. اینجا یه قسمت داره که نقشه است. شاید برای شما با فیلتر شکن باز بشه، شاید باز نشه. من با فیلتر شکن دارم داخلش، بدون فیلتر شکن تست کردم شد و مهم نیستش، ولی شما تست بکنید چون توی کامپیوتر مختلف فهم میکنه. ببین بچه‌ها الان اون لوکیشنی که میخوایم رو باید استخراج بکنیم عکسشو از این. خب میایم اینجا تهران رو پیدا میکنیم، اینجا تهران، خب دماوند رو پیدا میکنیم، اینه دیگه، درسته؟ حالا لوکیشنی که میخوایم سلکتش میکنیم، نگاه این سلکت ریجن رو میزنیم، میگیم آقا من این لوکیشن رو میخوام واسه پروژم و میخوام اینجا سه بعدی بشه تو آنریل. حالا اینجا رو سلکت کردید، میایم پایین، اون دیگه خودش همینجوری سلکت میمونه، میاد پایین. خب اینجا حالا یه اسم براش میذارید، مثلا میذاریم چی؟ دماوند 3D. حالا همین دوباره کپی میکنیم میذاریم پایین.
اینجا هم ایمیلتون رو میزنید، یه ایمیل بزنید خب و سابمیت رو میزنید. به هیچ تنظیمات دیگه ای دست نمیزنید بچه ها. این میره در واقع پروسس میکنه و میگرده دنبالش که اون نقشه شما رو استخراج بکنه و به شما یه خروجی بده. میبینید اینجا هم به شما یه خروجی داد. دقیقا بچه همتون اینو من انجام بدید. اینا رو میزنیم دانلود میشه. حالا 6 مگابایت حجم داره. روی این لینک میزنیم شروع دانلود و این دیگه خیلی راحت دانلود میشه. ببینید اینو باز میکنیم، یه عکس تیف داخلش هست، TIF، که یه عکس اینجوری سیاه رنگه تقریبا، یه نقوش سفیدم اینجا داره ها، یعنی خود دماوندی که اینجاست. ولی ما این عکس هم به درد ما نمیخوره، ما اینو باید درستش بکنیم. چجوری درست بکنیم؟ دیگران با این وبسایت یه کاری نداریم، نقشمون استخراج کردیم بس میبندیمش. یه دونه دیگه وبسایت هست که داخل این وبسایت میشید، داخل دانلود ها، ما را لینکش داخل دیسکریپشن میذارم. خب اینجا یه دونه نرم افزاره. خب این نرم افزار رو دانلود میکنید، همین فست نوشته این دومی رو بزنید و دانلود کنید. حجمش هم 135 مگابایت که حالا توی ایمیل توی دراپ باکس براتون میاره. اینجا میزنید و دانلود میشه براتون. ببینید دانلود رو بزنید اینجا براتون دانلود میشه. حالا من دانلود کردم. خود فایل دانلودش من داخل کانال تلگرام میذارم. با اینم دیگه کار نداریم. خب من این تیردیش بذاریم باشه که بعدا میخوایم مقایسه بکنیم با این فایلی که دانلود کردید. میاریم اینجا یه ستاپ منوال داره که کلا برای حالا نصب دستیه. یه دونه اینجا داریم ستاپ حالا اتوماتیک. میزنیم اینو و میایم اینجا رو این اولی میزنیم و ران از ادمینستراتور میکنیم و دانلود میشه. حالا هر درایوی که دوست داشتید. اینم دانلود شد و تمام. حالا بچه کرک و این چیزا میخواد ولی خب بدون کرک هم کار میکنه. باز میکنیم. اگه خب تونستی کرک بکنید که اوکی، اگه نتونستیدم خب من کرک نکردم. اینجا از من مثلا لایسنس اینا میخواد، من کلوزو میذارم میبندم. حالا الان اون فایلی که ما از اون وبسایتی گرفتیم باید اینجا وارد بکنیم. ایمپورت رو میزنیم. خب میایم دسکتاپ، میایم اینجا میبینیم مثلا نیستش اون فایل عکسی که میخوایم. میایم اینجا و چیکار میکنیم؟ میزنیم روی TIF، رو این نوشته GEO میزنیم و اینو واردش میکنیم. اوپن. این بچه حتما رو 16 بیت باشه. اینم که همینه و اوکی. ببینید نقشه من کامل وارد شد. حالا میایم این قسمت پراپرتیز. اینجا بچه یه در واقع اسکیلی داره واسه ما که تو این اسکیل ما اگر نکنید الان این حدودا صافه، یه کوچولو اون ارتفاع رو گرفته، ولی از این قسمت میتونیم بیشترش کنیم. مثلا بذاریم رو 1000 یا 10000. خب 10000 گوشیم اپلای میزنیم، نکنید این دقیقا واسه ما ارتفاع گرفت. حالا این ارتفاع رو بچه‌ها میتونیم توی آنریل انجین هم تنظیم بکنیم که اونجا هم بهتون میگم که حالا اینجا باز حالا میتونیم متریال مختلف رو به کار بدیم. نکنید تکچر بگیره یا حالا چیزای دیگه. حالا با اینا خیلی کار نداریم و میریم خروجی بگیریم. خروجی رو بچه‌ها میایم اینجا و اکسپورت ترین رو میزنیم و توی این قسمت حتما بچه‌ها بذارید روی PNG ایمیج نیو. حالا اولد و نیو حالا فرق نمیکنه، من رو نیو میذارم. کجا سیو بشه؟ مثلا میگم دسکتاپ سیو بشه با اسم مثلا دماوند 3D
مثلا آنریل، مثلا UE5. اسمش اصلا مهم نیست، من فقط اینجا دارم اسم میذارم که برامون در واقع باشه. حالا توی این قسمت بچه‌ها نکته‌ای که هستش اینه که سعی کنید اول اینکه خروجیاتون همون PNG باشه یا تیف باشه، معمولا همون PNG میگیرن، و اینکه حتما 16 بیت باشه و یعنی الان چیزی که هستش، و اینکه همین و بزنید و خروجی بگیره. حالا یعنی برای ما خروجی گرفت، میایم داخل آنریل، ببینید که همچین خروجی الان این به ما داد. میایم داخل آنریل انجین. حالا این پروژه، حالا من اینو حذفش میکنم، یه دونه، حالا من یه ویلا آوردم واسه جلسه 28 اومد که اگه ندیدی ببینید. من فقط میخوام مشخص بشه همه چی و بتونیم یه دونه مدل سازی هم داخلش داشته باشیم. من اینا رو اضافه میکنم که یه صفحه روشن داشته باشیم. حالا میایم این قسمت لندسکیپ، الان دیگه این قسمت نمیایم، میایم اینجا import from file، میایم اینجا و دماوند رو ما ایمپورت میکنیم. ما کنید الان اینجا برای ما اومده. خب حالا میایم پایین و ایمپورت رو میزنیم. ببین فکرم خیلی رفت پایین. میایم اینجا سلکت رو میزنیم، اینجوری میگیریمش و میاریمش بالا. ببینید الان اومد بالا. خب حالا نکته که هستش بچه‌ها، ببینید ارتفاع خیلی کمه، یعنی الان دماوند الان اینه دیگه. خب خیلی کم الان ارتفاعش، ما نباید همچین ارتفاعی داشته باشیم. میایم این قسمت اینجا اول سلکت میکنیم، اینجا اول روی سلکشن مود روی توپوگرافی سلکت میکنیم و اینو مثلا میذاریم رو چند 10,000 مثلا و اوکیش میکنیم. ببینید لوکیشنش رو من درست بکنم، خیلی رفته پایین. اینا رو همه رو صرف میکنیم. یه F میزنیم بره پیشش با سرعت 10. فکرم 10,000 خیلی بوده براش، میذاریم 1000. بریم مثلا کجا رفت؟ آها اینجاست. عالیه. یه میکشیم این بالا. خیلی دیگه رفت بالا. همین حدودا. خب دیگه بیشتر از این دیگه میره توی ابرا. بریم بچه‌ها. یه همچین خروجی به ما داد. سرعت رو کمتر میکنیم. حالا این ارتفاع رو الان شاید بگید خب زیاده، میتونیم حالا بازم کمترش بکنیم، مثلا میتونیم بذاریم روی 500. ببین حالا رفت بالاتر. اینو میتونیم دوباره بگیریم میرم پایین. ببین الان یکم ارتفاع معقول تری گرفت و به نظر من خیلی بهتر شد. ببین الان یعنی چیزی که اینجا داریم و این چیزی که الان اینجا هست، باز ارتفاعش میتونه کمتر بشه. نکنید الان این قسمت ها میبینید اینجا اینجوری شده، الان نکنید اینجا هم دقیقا همونو داریم. ببینید نکنید اینجایی میبینید یه دونه خط مورب رو به پایینه، اینجا هم دقیقا همونو داریم. حالا اون ارتفاع دیگه دست خودتونه، راحت میتونید از اون قسمت اسکیل این ارتفاع رو تنظیمش بکنید. حالا نکته مهمی که هستش اینه که من بیارم اینجا
بچه این چون حالت دموه معمولا خیلی زود دیگه بسته میشه خودش، چون کرک نکردیم دیگه. سعی کنید سریع کارتون رو انجام بدید، خروجی بگیرید که موقع مشکل نخوره. ولی خب کار میکنه بازم، دوباره باز بکنید. حالا خود ساختمونی که الان ما داریم اینجاست. خب الان این گیزمو رو بچه ها سعی کنید اینو اینجوری بگیرید، با قلتک مس فشار بدید داخل. خب بذارید این وسط، دوباره اینجوری بگیرید دقیقا این وسط قلتک مس بذارید اینجا. یه جا بذارید که بتونید راحت تر جابجاش بکنید. حالا یکم میتونه بره دوباره بالاتر اینجا. حالا روش کلیک راست میکنیم و اینجا یه دونه قسمت داره اینجا بچه یه قسمت داره به نام set as pivot offset. من یادم رفت تو جاش کجا بود. روش کلیک میکنیم دیگه اینجا این ثابت میشه. شما این ورم کلیک بکنید دیگه اینجا الان داریم ما. حالا ساختمونم کجاست بچه‌ها؟ سعی کنید اصلا ویلایی که دارید یا ساختمونی که دارید اصلا تکون ندید جاشو. توپوگرافی رو تکون بدید. توپوگرافی تکون بخوره خیلی راحت تره تنظیماتش و خیلی بهتر میتونید اونو در واقع بیارید داخل کارتون. حالا مثلا ساختمون رو کجا بذاریم؟ مثلا بذاریم اینجا، دستی بریم جلو، مثلا میخوام رو به دماوند باشه. میرم بالا، مثلا یه همچین جایی. حالا نمیدونم اینجا ساخت و ساز انجام میدن یا نه، فقط من همینجوری اینو گذاشتم که یه در واقع آموزشی اینجا داشته باشه. این پست پارسس فکرم خیلی کوچیکه، من دارم یکم بزرگترش میکنم که مشخص بشه. ارتفاعش هم همینطور. خب حالا ببین الان این توپوگرافی کامل برای ما قابل ادیته. میایم اینجا قسمت لندسکیپ، میایم و بریم بچه‌ها الان ما اینو میتونیم بکشیم بالا. خب نکنید این لندسکیپ رو میتونیم بکشیم بیاریم اینجا بالا. این شدتش رو تنظیم کنیم 0.3 بذاریم، نکنید یکم زودتر میاد بالا. حالا یه روش بهتون میگم، نکنید الان ما این توپوگرافی رو میخوایم بیاریم بالا دیگه، نکنید الان تا این حدودا اومده بالا. خب صدای منم گرفت. اینو من یکم کمترش میکنم. یه جای توپوگرافی این لبه میفته، نکنید میفته این لبه یا حدوداً مثلا ببینید بیارید بالا همینجوری بیاد بالا. خب تا یک کم مونده از این مثلا استخر الان بزنه بالا، نکنید اینجا میبینید من سرعت اینم کم بکنم. میبینید این زیر میایم این قسمت فلتن رو برمی‌داریم، نکنید روی این کلیک میکنیم، روی اینی که از آب زده بیرون، نه روی اینی که زیر آبه، نکنید روش کلیک میکنیم، نکنید همه طبق اون و توی لوکیشن اون میان صاف میشن. خب دیگه بقیه هم همینطور نکنید. میتونید کامل اینجا رو صاف بکنید دیگه. اینا دیگه همش دیگه بستگی به شما داره دیگه، چجوری میخواید از این حرکت ها رو استفاده بکنید. اینجا رو یه ذره میخواید بیارید بالا، گرد کنید روشو یا رمپ بزنید. مثلا من اینجا میخواید بیایید از اینجا یه رمپ بزنید به اینجا. اینا دیگه همش به شما بستگی داره، نکنید یه رمپ مثلا ماشین رو میزنیم از اینجا مثلا میبینید بیاد بالا
ساختمون رو اینجا میبینه و وارد ساختمون میشه. این پشت هم ببینید، اینم همینطور. میایم اینجا اینجوری صاف میکنیم. حالا کل طبیعت رو نباید دیگه داغون کنیم، ما فقط کلا تو بحث آموزش اینجوری. ببینید یه ویو خیلی خوبی داریم اینجا. نکنید یه ویو اینجا یکم بالاست، من اینو مثلا میذارم 3. کنید یه ویو واسه دماوند داریم اینجا. ببینید این پشته و راحت میتونیم خروجه خیلی خوبی از این بگیریم و به نظر من خیلی خوب شدش. و اینکه همین بچه‌ها، این یه سری نکات خواستم بهتون بگم که بچه‌ها خیلی درگیرش بودم و مطمئنم که به درد خیلیاتون میخوره و میتونید خیلی راحت ازش استفاده کنید و لذت ببرید. حالا ببین داخل روی دماوندم وایسیم اینجا. نکنید اینجا مثلا یه شات مثلا شما اگر رندر بگیرید خیلی واقعا خفن میشه. و اینکه بچه ها همین چیز دیگه ای نمیمونه. وقتی این الان دیگه بیاد اینجا، ببینید یه همچین رندری مثلا من اینجا آدم بگیره. و همین بچه ها توی جلسه بعد یکم روی این توپوگرافی کار میکنیم و بریم چجوری میتونیم آبجکت های مختلف و متریال به این بدیم و بتونیم یکم طبیعی ترش بکنیم، چمنهای مختلف یکم فضا سازی بکنیم واسه این توپوگرافی. و اینکه مثلا نیایم دونه دونه چمن بذاریم. یه سری روش‌ها هست اتوماتیک خودش همه کارا رو انجام میده و اونا رو حتما بهتون تا جلسات آینده حتما میگم. و همین بچه‌ها مرسی ازتون. تا جلسه بعد بچه‌ها حتما لایک و کامنت و سابسکرایب چنل یادتون نره. تا جلسه بعد خدا نگهدارتون.